دقیقاً زیتون پرورده‌مون ویژه خواهد 60% من خواهم بود دیگه. بیاد میخواید تستم کنید. نه ببخشید اسپری میکنم. داشت کدوم بذارم؟ همینا چند؟ جام لیوان بذارم. 385 جام. خانمی مشکلی شنده بیا هر روز 150 وزیر خاموش روشن مونه اصلا ما چه باید خاموش برگشیم نه اصلا با کدوم سازت برقصه میگه نه بیا بریم میگی میخوام بیا محلی محلی سر داداش علامه برای 5 تومن میخوای بسته برای 100 تومانی دیگه عادی میتونه بخوام برای 5 تومانی حالا کوشی که به نظر
فروس تازه، فروس محلی بفهم. ما از بس رد کردیم دیگه بیا کارا حراج آقا. یه پیاله میخوام. اینجا
پیدا داره اون جان من علیک قسم دنیا بدون مجل ملافه